تیتر اول امشب: آخرین تلاش‌های ترامپ برای تغییر نتیجه انتخابات. 11 سناتور جمهوری‌خواه میگویند از تایید پیروزی جو بایدن خودداری می‌کنند. آیا امیدی برای ترامپ باقی است؟ حامیان قاسم سلیمانی در سالگرد ترور او در خیابان‌های بغداد تجمع کردند. همزمان نخست وزیر سابق عراق گفته سلیمانی درباره مذاکره با آمریکا به بغداد آمده بود. صبح امروز روزنامه وابسته به نهادهای امنیتی ایران هم مدعی شده مصطفی کاظمی نخست وزیر عراق در کشتن سلیمانی نقش داشته. و برنامه ایران برای خریداری واکسن چینی زیر ذره‌بین، سینوواک یا سینوفارم، مسئله این است. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر، خوش اومدید. تنها 3 روز مونده به تایید آرای جو بایدن در کنگره آمریکا، سناتور تد کروز و 10 سناتور جمهوری‌خواه دیگه اعلام کردند که در همون جلسه به نتیجه انتخابات اعتراض می‌کنند. با شکست دعواهای حقوقی در دادگاه‌ها، این میتونه آخرین تلاش بخشی از جمهوری‌خواهان علیه نتایج انتخابات ریاست جمهوری آمریکا باشه. این 11 سناتور جمهوری‌خواه گفتن باید یک کمیته بررسی درباره نتایج انتخابات تشکیل بشه و ظرف 10 روز هم نتایج رو اعلام کنه. 3 روز دیگه مایک پنس معاون رئیس جمهوری فعلی باید نتایج انتخابات رو در کنگره اعلام کنه. 2/3 نمایندگان در 2 مجلس باید از این اعتراض 11 سناتور پشتیبانی کنند تا کار به تحقیق و بررسی انتخابات بکشه. ترامپ هنوز شکست رو در انتخابات نپذیرفته و به جو بایدن هم رسما تبریک نگفته. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم به پایتخت آمریکا، واشنگتن دی سی. همکارم آرش علایی از این شهر به ما پیوسته. آرش، چه میگن این 11 سناتور و کاخ سفید چقدر امیدواره؟ این هفته بسیار شلوغ و پرخبری در واشنگتن دی سی خواهد بود. همین الان 117مین کنگره آمریکا دارن قسم میخورن که وارد کنگره بشن. انتخاباتی که روز 6 نوامبر بود که انتخابات ریاست جمهوری بود، بسیاری از کرسی ها اون روز موعدشون بود و انتخابات اونها هم برگزار شده بود. نمایندگان جدید دارن میان وارد این کنگره بشن. 6 ژانویه اتفاق دوم خواهد افتاد که تایید انتخاب جو بایدن هست توسط کنگره آمریکا که تا حالا در قانون آمریکا و در تاریخ آمریکا یک مرحله تشریفاتی بوده. اینا رأیایی که کالج الکترال روز 25 دسامبر ریخته، کنگره فقط قراره اینا رو بیاد بخونه، تایید کنه که همون اتفاقی که باید افتاده. شما گفتی 11 نفر، CNN الان گفتی 11 تا سناتور شده 12 تا سناتور و 140 تا هم نماینده مجلس جمهوری خواه گفتن زیر این رو امضا نخواهند کرد و تایید نخواهند کرد انتخاب جو بایدن رو به عنوان رئیس جمهور جدید. و 4مین اتفاق هم این است که درست روز 6 ژانویه آقای ترامپ از طرفدارانش خواسته که به واشنگتن دی سی بیان و تظاهرات کنن و اعتراض خودشون رو به این رأیگیری اعلام کنن. بنابراین ما هفته بسیار پرخبری رو در پیش رو خواهیم داشت و بینندگان ما میتونن از طریق بولتن‌های مختلف خبری و برنامه تیتر اول فرداد فرهزاد این اتفاقات رو دنبال کنن. ممنونم از آرش علی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. اتفاقا همین الان که آرش داشت صحبت می‌کرد تصاویر زنده هم می‌دیدم از کنگره آمریکا، جایی که 117مین کنگره این کشور در حال تشکیل هست و نمایندگان فعلی و نمایندگان جدید در حال سوگند هستند. گمان میره که خانم نانسی پلوسی همچنان رئیس مجلس نمایندگان باقی بمونه. تصاویر زنده رو می‌بینید از کنگره ایالات متحده آمریکا، جایی که 117مین کنگره آمریکا کارش رو شروع میکنه و کنگره قبلی به پایان میرسه. در مجلس سنا جمهوری خواهان اکثریت رو داشتند، ولی همچنان نتیجه در ایالت جورجیا هنوز نامشخص هست و 2 کرسی باقی مانده در این ایالت کلیدی میتونه توازن رو در مجلس سنا تغییر بده. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هم از لندن به ما پیوسته. آقای آرامش، میخوام کلا از نظر فنی ازتون بپرسم، این دعوایی که الان این 11 و شاید 12 سناتور در سنا مطرح کردن، اگر همه چی اونطوری که آقای ترامپ میخواد خوب پیش بره به زعم او، نتیجه چه خواهد شد؟ خب اگه اون بچه است که هی داره توی این دریاچه نمک ماست میریزه، اگر این دوغ بشه عجب دوغی میشه، ولی دوغی نمیشه. ببینید از لحاظ مکانیکی بخوایم این رو بررسی بکنیم، مثلا در سال 2000 که آقای الگور بالاخره به نظر دیوان عالی کشور سر نهاد و انتخابات رو واگذار کرد با آقای بوش، هرچند که درش حرف حدیثی بود، موقعی که مجلس
یعنی مجلس نمایندگان و سنا کنگره روز 6 ژانویه جمع میشن که استوارنامه نماینده ها رو تایید بکنن و انتخابات ریاست جمهوری معذرت میخوام تایید بکنن، نمایندگان مجلس نمایندگان حق اعتراض ندارن. یعنی حق اعتراض دارن، اعتراض رسمی نیست مگر اینکه یک سناتور از اینها حمایت بکنه که الان می‌بینیم اول به آقای جاش هاولی سناتور ایالت میزوری و بعدم تد کروز و 9 نفر دیگه، یعنی عملاً 11 نفر از 100 سناتور آمدن از این اعتراضات حمایت کردن. خب چه اتفاقی خواهد افتاد اگر بتوانند ثابت بکنن و اگر بتوانند همیاری اعضای دیگه رو داشته باشن؟ باید 2/3 رأی مجلسین، یعنی 2/3 در سنا میشه 66 تا و 2/3 در کنگره که 430 بعضی از مجلس نمایندگان که 435 عضو داره. خب این امر غیر ممکن. دوم، با تمام حرف و حدیث و اعتراضات و غیر و ذالک، من اگر بخوام امروز شرطی ببندم بر روی روز 6 ژانویه، این رو بهتون خواهم گفتش که بدون شک و بدون هیچ اتلاف وقت از لحاظ قانونی روز 20 ژانویه سر ظهر آقای بایدن رئیس جمهور تحلیف خواهد شد و 11:59 صبح 20 ژانویه آقای ترامپ به عنوان 45مین رئیس جمهور ایالات متحده از کاخ سفید به قول معروف محل رو ترک خواهد کرد. در این شکی نیست. بقیه قضیه به قول معروف تزییناتی است از لحاظ خبری، تبلیغاتی و خب هر کسی اگه بتونه با این یک لیوان قهوه بفروشه، یک روزنامه بیشتر بفروشه یا 10 نفر مخاطب بیشتر رو جمع کنه، فعلا این قضايا حاصل از حقوقی و قانونی اصلا میگم محلی از اعراب نداره این قضیه. ممنونم از شمارش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن با ما. کمی پیشتر حسن نصرالله رهبر حزب الله سخنرانی داشت که گمان میره از محل اختفای او در لبنان باشه. تصاویری که میبینید مربوط به دقایق پیش هست. آقای نصرالله در این سخنرانی که به مناسبت سالروز مرگ سردار قاسم سلیمانی بود از او قدردانی کرد و گفتش که ایالات متحده آمریکا گمان میکرد که با کشتن قاسم سلیمانی به گفته او محور مقاومت رو حذف میکنه، اما موفق نشده. بار دیگه آقای نصرالله در این سخنرانی تایید کرد که از جمهوری اسلامی ایران کمک‌های مالی و سلاح به حزب الله میرسه و او این رو باعث افتخار دونست. کمی پیشتر آقای نصرالله همچنین از دیگر کسانی که در حادثه روز 3 ژانویه در نزدیکی فرودگاه بغداد کشته شدن هم به خانواده هاشون تسلیت گفت و اونها رو شهید خطاب کرد. میدونید که رهبر حزب الله سالهاست که مخفیانه زندگی میکنه. گمان میره که در جایی در لبنان باشه، اما محل دقیق سکونت او مشخص نیست. آقای نصرالله همچنین گفتش که این حادثه نیروهای آمریکایی رو روی خط خروج از عراق قرار داده. همزمان با اولین سالگرد کشته شدن قاسم سلیمانی و ابو مهدی المهندس، هواداران و اعضای گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت جمهوری اسلامی در حالی که شعارهای ضد آمریکایی میدادند در خیابان‌های بغداد تجمع کردند. عادل عبدالمهدی نخست وزیر پیشین عراق در یک برنامه تلویزیونی گفته سلیمانی درباره مذاکره با آمریکا به بغداد اومده بود. تروسک صادقی همکارم از اربیل عراق با ماست. تروسک، چطور بود مراسم امروز و شرایط الان اونجا چطوریه؟ 8 شعبی با صدها اتوبوس هوادارانش را از استانهای جنوبی عراق به میدان تحریر بغداد آورد. تحت تدابیر شدید امنیتی اعتراضات اونا برگزار شد. اونا شعارهای علیه آمریکا و اسرائیل سر دادن، پرچم عربستان سعودی رو به آتش کشیدن. هواداران 8 شعبی حتی نماد معترضان عراقی، معترضان اکتبر رو در پل جمهوری و میدان تحریر مخدوش کردند که این موجب نگرانی فعالان و شبکه‌های وابسته به معترضان شده. نگرانی بسیاری وجود داشت که اعتراضات به کجا ختم بشه، اما با بیانیه‌هایی که هم 8 شعبی و هم بسیاری از جریان‌ها منتشر کردن، این خواسته رو از معترضان داشتن که با آرامش به پایان برسونن اعتراضات رو. با اینکه مشخص نیست در روزهای آینده چه اتفاقی خواهد افتاد، اما در هر صورت ناظران اینطور بیان می‌کنند در رسانه‌ها که فعلا هیچ کدوم از جریان‌ها نمیخوان با آمریکا با توجه به تهدیدات جدی آمریکا نمیخوان با آمریکا درگیر بشن و عراق به صحنه جنگ ایران و آمریکا تبدیل بشه. ممنونم از تو تروسک صادقی همکارم از اربیل عراق با ما.
هوشنگ حسنیاری تحلیلگر مسائل نظامی هم به ما پیوسته. آقای حسنیاری، یک نگرانی‌هایی در منطقه بود که در این سالگرد مرگ قاسم سلیمانی ممکنه تنش‌ها به جایی برسه که به درگیری نظامی هم ختم بشه. آیا فکر می‌کنید الان شرایط فروکش کرده؟ نه، به خاطر اینکه این گروه‌های هشت شعبی که به خیابان‌ها ریختن، اینها حقوق بگیر از جمهوری اسلامی هستند، تسلیحات اونها توسط جمهوری اسلامی تأمین میشه و در خبرها بودی که در چند روز گذشته سپاه پاسداران و نیروی قدس موشک‌های با برد کوتاه رو به عراق منتقل کرده. در صورت صحت این خبر می شود انتظار داشت که جمهوری اسلامی دست به حرکات ایذایی بزنه، ولی از اونجایی که اخطارهایی که آمریکا قبلا کرده و نیروهایی رو که قدرت آتشی رو که در منطقه جمع آوری کرده، اینها احتمالاً بازدارنده خواهند بود. ولی از اونجایی که این گروه ها احساسات بسیار زیادی دارن که باعث این احساسات خالی بشه، احتمالاً همچنین می شود انتظار داشت که حرکاتی رو علیه سفارت آمریکا انجام بدن که در صورت کشته شدن آمریکایی ها در این حرکات می شود انتظار داشت که دولت ترامپ از نیروهای خود برای برخورد با این تظاهر کنندگان استفاده بکنه که خب اون وضعیت جدیدی رو پیش میاره که ممکن هست به جنگ بیانجامه. هوشنگ حسنیاری تحلیلگر مسائل نظامی، ممنونم از شما. در ایران هنوز صحبت‌ها بر سر خرید واکسن خارجی و تردیدها در مورد استفاده از واکسن داخلی ادامه داره و همینطور نگرانی‌ها از شروع موج جدید کرونا. دیروز ایران اینترنشنال سندی منتشر کرد از خرید واکسن چینی سینوواک. وزارت بهداشت در پاسخ گفته که این واکسن رو نخریدیم و اگر بخوایم واکسنی از چین بخریم از شرکت سینوفارم خواهد بود. هند دومین کشور پرجمعیت دنیا با تایید واکسن کرونای دانشگاه آکسفورد و شرکت آسترازنیکا و همینطور تایید واکسن هندی بهارات بایوتک قرار واکسیناسیون سراسری رو به زودی شروع کنه. هند گفته در این طرح 300 میلیون نفر رو که در اولویت هستند تا اواسط سال 2021 واکسینه میکنه. اسرائیل با واکسینه کردن بیش از 1 میلیون نفر بالاترین درصد واکسیناسیون سراسری در جهان رو به نسبت جمعیت داره. این رو هم باید اشاره کنم که اسرائیل هم از واکسن فایزر بایونتک برای واکسیناسیون کرونا استفاده میکنه. اشکان صفایی خبرنگار ما از حیفا به ما پیوسته. اشکان، اسرائیل ستایش بسیاری از کشورها رو در واقع به دنبال داشته به خاطر سرعت عملی که در واکسیناسیون مردمش به خرج داده. بله، خب من اول این رو بگم که اگر امروز بینندگان من از صبح توی خونه میبینم، به خاطر اینکه من خودم در قرنطینه هستم، به خاطر اینکه با یک بیمار مبتلا به کرونا در ارتباطم، اگرچه جواب تست خودم منفی بوده اما بعد 14 روز در قرنطینه باشم از روزی که دیدار داشتم. اما در مورد تعداد افرادی که تا الان دوز اول رو دریافت کردن بیش از 1,100,000 نفر است. اما مشکلی که هست این است که اسرائیل در حال حاضر فقط 4 میلیون دوز واکسن رو داره و در نتیجه وقتی که به 2 میلیون نفر واکسینه برسه باید واکسیناسیون جدید رو متوقف کنه که اون 2 میلیون برای دوز دوم افرادی که باید دوباره واکسن رو دوز دومش رو بزنن موجود باشه. قرار هست اوایل فوریه در واقع محموله جدید واکسن فایزر برسه. واکسن مدرنا رو اسرائیل هنوز تایید نکرده اگرچه خریده. مدرنا گفته حاضر هست به جای اینکه در اواخر ماه مارس واکسن هایی که اسرائیل خریده رو به اون بده، فعلا دست کم 1 میلیون دوز واکسن به اسرائیل بده که ناچار نشه واکسیناسیون رو متوقف بکنه. ممنونم از تو اشکان صفای خبرنگار ما در قرنطینه خانگی در حیفای اسرائیل. واکسن‌های چینی و کوبایی که در راه ایرانن چیان؟ آیا ایمنن؟ امشب نگاهی به سندی که به دست ایران اینترنشنال رسیده می‌کنیم و می‌پرسیم چه واکسن‌هایی در راه ایرانن؟ ایران با چه شرکت‌های قرارداد بسته و این واکسن‌ها چیان؟ گزارشی به دست ایران اینترنشنال رسیده که میگه ایران برای تهیه واکسن با شرکت چینی به نام سینوواک پیشنویس قرارداد برای تهیه واکسن تنظیم کرده. قبل از اینکه بریم سراغ این شرکت و این واکسن، ببینیم ایران در صدد تهیه چه واکسن‌های دیگه‌ایه. دومین برنامه دولت ایران به احتمال زیاد خرید واکسن اسپوتنیک روسیه و سومی واکسن کوبایی سوبران است. اول این سه تا واکسن رو با هم مقایسه کنیم. واکسن شرکت سینوواک اسمش کروناواک، یه شرکت چینیه که در تولید واکسن سابقه داره. مثلا این شرکت واکسن‌هایی برای هپاتیت و آنفولانزای فصلی هم تولید کرده. سوال اول در مورد این واکسن چقدر مؤثره؟ جواب:
واکسن در حال حاضر در مرحله سوم بالینیه. فعلا خبری از نتیجه نیست، اما این شرکت گفته توی همین ماه نتایج رو اعلام میکنه. فاز سومش توی اندونزی و برزیل و ترکیه در جریان. برزیل میگه 50% موثر بوده و ترکیه میگه 91%. مشکل اینه که جلوی ارائه اطلاعات کامل در مورد این واکسن گرفته شده و این عدم شفافیت نگرانی ها رو زیاد کرده. Over 20,000 people have already been vaccinated with Sputnik V, with no serious side effects and strong immune response. Sputnik V. خب بریم سراغ واکسن روسیه. از تکنولوژی ویروس ضعیف شده استفاده میکنه. روسیه میگه 92% هم موثره. مسئله مهم در مورد واکسن های هم چینی و هم روسی اینه که کار نسبتاً غیر معمولی انجام دادن و بدون اینکه مراحل آزمایشات بالینی رو به صورت گسترده طی کنن شروع به تزریق واکسن کردن. اینجا میشه دید که مثلا واکسن فایزر از اردیبهشت سال 99 آزمایشاتش رو شروع کرده، از ماه آبان منتظر تایید بوده و بالاخره همین آذر ماه امسال از طرف چند تا مرکز معتبر و همینطور سازمان بهداشت جهانی تایید شده و الان در دسترس عموم قرار گرفته. حالا اینجا رو ببینین، همون واکسن شرکت چینی سینوواک خیلی قبل از اینکه نتایجش بیاد برای تزریق تایید شده و بالاخره واکسن کوبایی 2 تا هستن، سوبرانای 1 و سوبرانای 2. هر دو تازه میخوان وارد مرحله سوم بالینی بشن. دولت کوبا اما گفته به خاطر اینکه تعداد مبتلایانش کمه داره با کشورهای دیگه مذاکره میکنه تا میزبان آزمایش مرحله سوم واکسنش باشن که خب این با سندی که اتفاقا به دست ما رسیده مطابقت میکنه و ایران قراره میزبان مرحله سوم آزمایش واکسن کوبایی باشه. این نقشه قرارداد واکسن رو در سرتاسر دنیا نشون میده. آمار دیروز به گزارش خبرگزاری بلومبرگ. چه کشورهایی برای چه تعداد واکسن قرارداد امضا کردن؟ هر چه کم رنگ‌تر میشه یعنی تعداد کمتری از مردم اون کشور تحت پوشش هستند. خب مشخصه که کانادا اوله و بعد از اون هم این گوشه استرالیا و نیوزیلند هستند و تعدادی هم از کشورهای اروپایی. اما این جدول که از همون نقشه بیرون کشیده شده جالبه. کانادا 3 برابر جمعیتش واکسن رزرو کرده. بریتانیا رتبه دوم رو داره و ایالات متحده آمریکا هم برای بیش از 1.5 برابر جمعیتش واکسن خریده. ایران از ترکیه، امارات، پاکستان و حتی ونزوئلا وضعش بدتره و جدول بلومبرگ میگه فقط برای 5% جمعیتش واکسن رزرو کرده که ممکنه منظورش همین قرارداد با چین باشه. این در حالیه که وضعیت کرونا در ایران از تمام این کشورها بدتره. کارشناسان مرکز بررسی‌های استراتژیک تایید می‌کنند که باید با بحران‌ها روبرو شد. در خرید واکسن تنوع رو رعایت کرد، به فکر خرید واکسن‌های دیگه بود، با شفافیت و بدون تبعیض با مردم رفتار کرد و زیرساخت‌ها رو البته آماده کرد. باید امیدوار بود که واکسن ایرانی هم که حالا در مرحله اول بالینیه بتونه مراحل رو با موفقیت پشت سر بذاره. انگلیسی‌ها این موقع‌ها میگن only if، یعنی ای کاش همه اینها بشه. باید با مطالبه عمومی حکومت‌ها رو وادار به پاسخگویی و شفافیت کرد. آلان فتوحی استادیار داروشناسی بالینی از استکهلم و مازیار اشرفی بناب متخصص ژنتیک پزشکی و استاد دانشگاه پزشکی بریستول همراه ما هستند. میخوام این ازتون بپرسم پیش از همه که چقدر این آقای بناب با شما شروع میکنم که چقدر مدیریت در ایران به نظر شما در مورد این واکسن ها، حالا فارغ از اینکه چه واکسنی رو استفاده بکنن، تا اینجای کار موفقیت آمیز بوده؟ سلام عرض می‌کنم خدمت شما. متاسفانه از ابتدای امر هیچ شفافیتی، همونطور که شما فرمودید، در رابطه با نحوه برخورد صحیح و علمی با این بیماری و این پاندمی در ایران مشاهد نبودیم. نه در زمینه تولید واکسن، حالا تولید داخلی واکسن اطلاعاتی منتشر شده، هیچ اطلاعات علمی در این که به چه نحوی و چگونه این واکسن ها دارن تهیه و تولید میشن و یا در دست تولید هستن در اختیار عموم قرار داده نشده. متاسفانه تازه به فکر خرید واکسن افتادن، اون هم تعداد بسیار محدود، در حالی که کشورهای بزرگ دنیا از مدت‌ها پیش با شرکت‌های بزرگ قرارداد بستن و پیش خرید کردن و متاسفانه وضعیت به جایی رسیده که ایران ما الان یکی از بدترین کشورها هست در رابطه با شیوع و ضایعاتی که این پاندمی ایجاد کرده.
آقای فتوحی، اینو میخوام از شما بپرسم که واقعا چقدر این نگرانی‌ها در مورد واکسن‌های روسی و چینی به جا هست؟ به حال طبیعی هست شاید خیلی از ماها وقتی که میشنویم واکسنی از چین میاد یا روسیه میاد یکم دودل هستیم در مورد استفاده از اون، اما آیا این نگرانی‌ها مبنای علمی هم داره؟ خب این کشورها توانایی تولید واکسن رو دارن واقعا از نظر علمی. مشکلی که وجود داره همون عدم شفافیت که شما هم به اون اشاره کردین. اگر به خاطر داشته باشن بینندگان عزیز، در سپتامبر گذشته شرکت آسترازنکا به اصطلاح مرحله فاز 3 تحقیقات برای واکسن خودش رو چند روز متوقف کرد به خاطر اینکه عوارض جانبی شدید در یکی از بیماران رخ داده بود، ولی ما هیچ اطلاعاتی در این زمینه در مورد واکسن‌های چینی و روسی نداریم. واقعا اگه حتی کسانی جانشون رو از دست داده باشن ممکنه اعلام نشده باشه. این عدم شفافیت هست که نگرانی‌ها رو بروز میده، وگرنه نوع تکنولوژی و توانایی تولید این واکسن ها در نزد این کشورها وجود داره و از این نظر مشکلی نیست، ولی چون شفافیت وجود نداره خب آدم میتونه نگران باشه که میتونه خطراتی وجود داشته باشه یا عوارضی مشاهده شده باشه که ما از اونها اطلاع نداریم. کشورهایی که این واکسن ها رو استفاده میکنن، مثلا کشورهای عربی که شروع کردن واکسن سینوفارم رو استفاده بکنن، ممکنه به این اطلاعات تا حدی دست پیدا کرده باشن که به قانع شده باشن که این واکسن ها رو تست بکنن و استفاده بکنن، ولی خب ما متاسفانه اطلاعات ناقص داریم و نمیدونیم. ولی کلا من اگه بخوام عرض کنم واکسنایی که با تکنولوژی جدید mRNA تولید شدن انتظار میره که ریسک کمتری برای عوارض جانبی داشته باشن به خاطر اون به اصطلاح تارگت مشخص و محدودی که دارن نسبت به واکسن‌های دیگه. ممنونم از شما علان فتوحی، استادیار داروشناسی بالینی از استکهلم، و همینطور مازیار اشرفی بناب، متخصص ژنتیک پزشکی و استاد دانشکده پزشکی بریستول با ما بودن. ممنونم از هر دوی شما. و اما تب بیت کوین همچنان داغه، رمز ارز دیجیتالی که در ایران هم مشتری زیاد داره. دیروز قیمت هر بیت کوین با رکوردی بی سابقه از $31,000 هم بالاتر رفت. فقط همین چند هفته پیش بود که قیمت بیت کوین برای اولین بار از $20,000 بیشتر شده بود. حالا بعد از پیپل بعضی دیگه از مؤسسات مالی هم دارن به این پول دیجیتال پرطرفدار روی خوش نشون میدن و بعضی ها هم میگن امسال بیت کوین کاروبارش حسابی سکه است. احسان نوروزی، روزنامه‌نگار تکنولوژی و پژوهشگر بلاکچین از برلین آلمان با ماست. آقای نوروزی، چه هست که تب این بیت کوین اینقدر داغ شده و از مرز $30,000 هم گذشته؟ درود بر شما فرداد عزیز و بینندگان و شنوندگان ایران اینترنشنال. اتفاقی که در هفته‌های گذشته افتاده اتفاق بی‌نظیری است در تاریخ بیت کوین. اجازه بدید من با تبریک تولد بیت کوین شروع کنم. امروز 3 ژانویه در واقع 12مین تولد بیت کوین هست که با این آتش‌بازی خیره کننده همراه شده در بازار و تعداد زیادی از آدم‌ها رو در جای مختلف دنیا داره جذب می‌کنه به بازار. اما راهی که اومده بیت کوین از 12 سال پیش تا امروز راه عجیب و غریبی بوده. سیکل‌های عجیبی رو پشت سر گذاشته، از افسردگی گرفته تا یوفوریای الان که در واقع به شکوفایی رسیده مارکت. و قیمت بیت کوین رو اگر نگاه کنیم 12 سال پیش شما شاید با 100,000 تومان میتونستید 100 بیت کوین بخرید و امروز قیمت هر بیت کوین به ریال از مرز 1,370,000,000 تومان هم گذشته. اتفاق عجیبی است و همواره اینطوری بوده. یعنی در واقع الان در فاز اکسپنشن بازار هستیم به خاطر این عجیب هست واقعا، چون بعضی من میشنوم که میگم به خاطر همین نگرانی ها در مورد بی‌ثباتی بازارهای سنتی به خاطر کرونا خیلی ها دارن میرن روی ارزهای سرمایه‌گذاری میکنن که به این شکل به دولت ها وابسته نیستن. 100% از روز تولد بیت کوین یه تغییر پارادایم خزنده اتفاق افتاده و من دوست دارم تشکر کنم از همه کسانی که این تغییر روایت رو، این روایت جدید رو در واقع پذیرفتن و به توسعهش کمک کردن، هم برنامه‌نویسان، هم شبکه ماینرها در همه جای دنیا و هم همه کسانی که این چیزی که وجود خارجی نداره رو پذیرفتن، چون باور به چیزی که وجود خارجی نداره ظاهرا فقط در مورد خدا راحته برای انسان‌ها. وقتی به پول گره می‌خوره بسیار سختگیر میشن آدم‌ها. اما چیزی که میخوام بگم اینه که در واقع این سیکل ها رو در نظر داشته باشید. اینطوری نیست که مارکت همیشه به سمت بالا یا همیشه به سمت پایین میره. دو جهت داره. بسیار باید محتاط بود در این مارکت و به این معنی نیست که شما میتونید مقداری از اون رو بخرید و همیشه در سود باشید. این نیازمند تمرین هست و دانش بازار و اینکه دینامیک بازار به چه صورت عمل میکنه. اما اتفاقی که افتاده، ببینید سقوط شدید ارزش دلار رو در برابر بیت کوین ما داریم. الان شما اگر به کوچکترین واحدی بیت کوین که یه ساتوشی بهش میگن که در واقع هر 100 میلیون ساتوشی یک بیت کوین رو میسازه، هر یک ساتوشی 10 سال پیش بوده تقریبا 335 میلیون، هر $1 بوده 335 میلیون ساتوشی و الان رسیده به
حدود 3000 ساتوشی و این اتفاق بزرگی هست و نشون میده که این تغییر روایت در واقع داره رخ میده. چون فراموش نکنیم پول یک روایت رسمی است که بانک‌های مرکزی میدن. بیت کوین اومده این روایت رو به چالش میکشه و چیزی جز یک کد منسجم، یک الگوریتم منسجم نیست. ممنونم از شما احسان نوروزی از برلین آلمان. بابا تصاویر زنده داریم دوباره از کنگره آمریکا، جایی که 117مین کنگره این کشور در حال شکلگیری هست. گمان میره که نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان بار دیگه کرسی ریاست مجلس نمایندگان رو به دست بگیره. کمی پیشتر بهتون گفتم که 11 سناتور، حالا بعضی خبرگزاری ها میگن تعدادشون بیشتر شده، گفتند که با ریاست جمهوری آقای جو بایدن در مجلس سنا مخالفت خواهند کرد. خب به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و همین ساعت بدرود.